رستم پهلوانی است که رزم‌های دلاورانه و بزم‌های خیال‌انگیزش از او اسطوره‌ای بی همتا ساخته است. اما رستم تاریخی کیست؟ خاستگاه رستم و اسطوره او ایران شرقی است. جایی که مردمش در جریان حمله اسکندر به سختی در برابر مهاجمان مقاومت کرده و تلفات بسیاری دادند. و بعد از چیره شدن سلوکیان نیز برای رهایی ایران علیه این مهاجمان دست به شورش زدند. در آن زمان و شرایط سخت، قبایل ایرانی نژاد کوچگرد که سکا نام داشتند و در حاشیه شرقی ایران زمین میزیستند، همچون نجات بخشانی وارد میدان شدند. ورود نیروی نظامی سکا به صورت خون تازه‌ای در رگ‌های ایران به جریان افتاد و کمک کرد تا مهاجمان غربی از این سرزمین رانده شوند. قبایل سکا منطقه‌ای را که به آن کوچیدند به نام خود سکستان یا همان سیستان نامیدند. در نیمه نخستین قرن میلادی شاه پهلوانانی بر این قلمرو حکومت می‌کردند که بیشترشان به خاندان مشهور سورن تعلق داشتند. خاندانی دلاور و اشرافی که یکی از سپهسالارانش به نام سورنا در همان سالها به جنگ کراسوس امپراتور روم رفت و او را در نبردی تماشایی با تمام سپاهیانش از میان برد. پهلوان دیگر گندفرنه نام داشت. شاهی ماجراجو و جنگاور که حمله‌های پیروزمندانه اش به هند شهرت بسیاری برایش به ارمغان آورده بود. او تا نیمه قرن اول میلادی زنده بود و بر قلمرو وسیعی که افغانستان و سیستان و بلوچستان را در بر می‌گرفت فرمان می‌راند. شواهد بسیاری وجود دارد که نشان می‌دهد رستم همان گندفرنه بوده است. از طرف دیگر برخی نویسندگان اعتقاد دارند که رستم کسی جز سورنا نیست که پیروزیش بر مهاجمان رومی همچون انتقامی از لشکرکشی اسکندر فهمیده شد و او را به مرتبه قهرمانی ملی برکشید. اما شباهت‌های این دو شخصیت که خویشاوند هم بوده و در زمانی نزدیک به هم می‌زیستند سبب شد تا آنها به مانند شخصیتی یگانه در ذهن ایرانیان بازتاب یابند. از این رو روایت‌های حماسی این دو سپهسالار، یعنی دلاوری‌های سورن در جبهه غربی و گندفرنه در جبهه شرقی ایران با هم آمیخته شد. به این ترتیب کنش‌های قهرمانانه اعضای خاندان سورن به بستری برای خلق شخصیت اسطوره‌ای رستم تبدیل شد و پس از آن در نخستین قرن میلادی با روایت‌های کهن‌تری از شاهان ایرانی و روایت‌های اوستایی ترکیب شد و در مدت کوتاهی در سراسر ایران زمین رواج یافت. در این فرایند بود که رستم قدم به عرصه اساطیر ایرانی گذاشت و داستان او به وسیله گوسانان که آوازخوانان دوره‌گرد بودند در کل ایران زمین پراکنده شده و به نمادی ملی برای هویت ابر انسان ایرانی تبدیل شد. به طوری که از طرفی متن رستم نامه سغدی در غارهای هزار بودای چین کشف شد و از طرف دیگر راویان در مکه صدر اسلام داستان نبرد او را با اسفندیار حکایت می‌کردند. پس آشکار است که رستم شخصیتی سکا بوده که در نزدیکی زمان مسیح در قلمرو ایران شرقی به ویژه در سیستان و سوق قدرت و شهرت داشته و زندگی نامش به تدریج در زمینه‌ای از حماسه‌های اشکانی به اسطوره‌ای پهلوانی تبدیل شده و تا روزگار فردوسی دوام آورده است. اما فردوسی گوهری ارجمند به این شخصیت اساطیری افزود و به همین دلیل میتوان او را آفریننده اصلی اسطوره ماندگار رستم دانست. او اراده آزاد انسانی، اخلاق مبتنی بر مهر و هویت ملی ایرانی را در شخصیت رستم پیوند زد و از این روست که رستم برای ایرانیان هم نماد ملیت ایرانی و هم رمزی برای اراده خودبنیان انسانی و هم ابر انسانی الهام بخش است.